آیا اسب‌ها می‌توانند شبیه موجودات افسانه‌ای باشند؟ آیا نژادهایی وجود دارند که با زیبایی، تاریخ و شخصیت خود به قدری برجسته باشند که باور کنیم واقعاً وجود دارند؟ امروز شما با نژادهای شگفت‌انگیز اسب‌هایی آشنا میشید که به نظر میرسه منحصر به فردند. هر یک از این اسب‌ها ویژگی‌هایی دارند که اونها را از دیگران متمایز می‌کنند. از رنگامیزی غیر معمول گرفته تا استقامت و وحشی بودن که میتوان اونها را اهلی کرد. من شما را دعوت میکنم تا با کناب استوپر آشنا بشید. اسبی با لکه هایی شبیه به داگ. نه این یک گاو نیست، نه این یک داگ نیست، این کناب استوپره. یک اسب که رنگامیزی لکه دار منحصر به فردش اون رو به یک اثر هنری واقعی تبدیل کرده. این نژاد نادر در قرن 19 ایجاد شد و از اون زمان یکی از شگفت‌انگیزترین نژادها در جهانه. لکه‌های اون هرگز شبیه به هم نیستن. هر اسب یک الگوی منحصر به فرد داره که اون رو کاملا خاص میکنه. کناب‌ها اسب‌های بسیار پر انرژی، شجاع و چند منظوره هستن. اونها معمولاً در درساژ و پرش استفاده میشن، اما همچنین در سیرک هم به کار میرن. ظاهر اونها توجه رو جلب میکنه و هوش اونها اجازه یادگیری پیچیده رو میده. اگه به دنبال اسبی هستین که به نظر میرسه مستقیما از یک افسانه اومده، کناب استوپر قطعاً انتظارات شما رو برآورده میکنه. اسب ماربی با گوش‌های قلبی شکل. هیچ نژاد دیگه‌ای از اسب توی جهان وجود نداره که گوشاش به سمت داخل خم بشه و شکل قلبی خاصی ایجاد کنه. ماربی یکی از نژادهای خاص توی جهانه. این اسب جنگی بود که توسط جنگجویان هندی هم استفاده می‌شد و ساختار غیر معمولش بهش اجازه میداد تا توی شرایط سخت بیابونی هم زنده بمونه. امروز این اسب نماد پرستیژ و ثروته. اونها بسیار نادرن و به عنوان اسب‌های رژه و نمایش ارزشمند هستند. سیلویت‌های باریک و نجیب اونها و رنگ غیر معمولشون اونها رو به یکی از خاص‌ترین نژادها تبدیل کرده. اما اسب آخالتک با درخشش فلزی مثل طلا. اگه اسبی وجود داشته باشه که شبیه طلا باشه، بدون شک آخالتکه. این نژاد باستانی از ترکمنستان میاد، جایی که توسط قبایل کوچ‌نشین به مدت بیش از 3000 سال پرورش داده شده. ویژگی قابل شناسایی اون پوشش اونه که به صورت فلزی درخشان به نظر میرسه، گویی که ورنی شده. بسته به نور، اسب‌های این نژاد ممکنه طلایی، نقره‌ای یا دارای درخشش ملایم توی رنگ‌های مختلف به نظر برسن. اما تنها ظاهر اونها نیست که اونها رو منحصر به فرد میکنه. این اسب‌ها یکی از مقاوم‌ترین اسب‌ها در جهان هستند. اونها به زندگی در شرایط بسیار سخت، گرمای بیابان و کمبود آب سازگار شدن. اونها میتونن مسافت‌های زیادی رو بدون استراحت طی کنن که اونها رو به اسب‌های ایدئال برای مسافت‌های طولانی و ورزش تبدیل میکنه. با وجود ساختار باریکشون، اونها بسیار قوی و سریعن. آخالتک همچنین به عنوان اسب بهشت هم شناخته میشه و توی ترکمنستان به عنوان یک گنجینه ملی به خاطر زیبایی و نادر بودن استثنائیش در نظر گرفته میشه. این نژاد یکی از مطلوب ترین نژادها در جهانه و ظاهر غیر معمول اونها باعث میشه که شبیه اسب‌هایی از افسانه ها و داستان ها به نظر برسن. اسب فژول. این اسب ظاهری داره که مستقیما از افسانه‌های نوردیک اومده. اگه اسبی رو تصور کنید که میتونه وایکینگ ها رو توی سفراش همراهی کنه، این اسبه. این اسب نژاد نروژی داره که دارای یالای خاصی هست که وسط اون تیره تر از بقیه این موهاست و ظاهری بسیار قابل شناسایی بهش میده. وجودها کوچیکن اما بسیار قوی‌اند و میشه گفت که اونها اسب‌های زرهی در اندازه‌های کوچیکن. توی گذشته اونها برای کار توی کوه‌ها استفاده می‌شدن چون بسیار مقاوم در برابر شرایط آب و هوایی دشوارن. شخصیت اونها به همین اندازه منحصر به فرده. اونها آروم، باهوش و بسیار دوستانه هستند که اونها رو به اسب‌های عالی برای خانواده‌ها و مبتدیان تبدیل می‌کنه. جالب اینجاست که از نظر ژنتیکی وجودها به سختی در طی هزاران سال تغییر کردند. ساختار و رنگ اونها تقریبا مشابه اسب‌های پیشا تاریخیه که روی دیوارهای غارها توسط اجدادمون نقاشی شدند و یک گنجینه واقعی از گذشته هستند که تا به امروز باقی موندن. اما داستان شگفت‌انگیز یک اسب کوچک
تاکنون در مورد نژادهایی صحبت کردیم که با ظاهر و تاریخ خودشون شگفتی ایجاد میکنن، اما در یک روستای کوهستانی کوچک چیزی اتفاق افتاد که هیچ کس انتظارش رو نداشت. موجودی به دنیا آمد که طبق افسانه ها تنها یک بار در هر 1000 سال ظاهر میشد. یک اسب کوچیک که به اندازه یک دست انسان بود. یک کشاورز محلی اون رو پیدا کرد. برای نسل‌ها اهالی روستا پیشگویی‌هایی در مورد یک مادیان معجزه‌آسا که تولدش نشانه تغییرات بزرگ خواهد بود منتقل کرده بودند. به محض اینکه خبر پخش شد، مردم شروع به جمع شدن کردند تا این معجزه طبیعت رو با چشمان خودشون ببینن. سم‌های کوچیک اون، خز نرم و تناسبات کاملش باعث میشد که شبیه نسخه مینیاتوری یک اسب واقعی به نظر برسه، به قدری کامل که باور به وجودش دشوار بود. نظر شما در مورد این داستان چیه؟ آیا این نشونه تغییرات بزرگه همونطور که افسانه میگه، یا شاید فقط یک حقه هوشمندانه است؟ حتما نظر خودتون رو توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. فران، شاهزاده سیاه بین اسب‌ها. اگه اسبی وجود داشته باشه که به نظر میرسه مستقیما از یک افسانه تاریک بیرون اومده، بدون شک این اسب فریزیانه. این نژاد با شکوه از هلند میاد و قرناست که مردم رو شگفت زده کرده. فریزیان همیشه سیاه با یال و دمی ضخیم و موج داره که به اون ظاهری بسیار باوقار میده. بدن عضلانی اون، گردن با افتخار بالا رفته و گام‌های بلند اون باعث میشه که شبیه یک اسب سلطنتی از افسانه ها به نظر برسه. این اسب‌ها قرناست که توسط شوالیه‌ها استفاده میشن، چون قدرت اونها به سوارکاران سنگین سلاح اجازه میده. امروز اونها در درساج، فیلم‌های تاریخی و نمایش‌ها بی‌نظیرن، جایی که حرکت باوقار و ظاهر مسحور کننده اونها توجه رو جلب میکنه. اسب فریزیان یک افسانه زنده است، قوی، باهوش و پر از زیبایی. فقط یک نگاه کافی است تا بفهمید چرا قرناست که به عنوان یکی از دلپذیرترین نژادها توی جهان شناخته میشه. شایر، بزرگترین اسب در جهان. اگه فکر میکنید که اسب‌ها موجودات باریک و سبک هستند که برای سواری سریع طراحی شدن، پس شایر تصویر شما رو تغییر میده. این بزرگترین نژاد اسب‌ها در جهانه. غول‌های واقعی که میتونن بیش از 1 تن وزن داشته باشن. اونها زمانی برای کشیدن کالسکه‌های سنگین و گاواهن استفاده میشدن، اما امروز نماد قدرت و شکوهن. با وجود اندازه‌شون اونها بسیار ملایم و دوستانن. این اسب‌ها که میتونیم اونها رو به عنوان غول‌های ملایم توصیف کنیم، بسیار آروم و راحت برای سوار شدن هستند. بزرگترین اسب ثبت شده شایر به ارتفاعی قابل توجه از 2 متر و 19 سانتی متر در کمر رسید و وزنی بیش از 1.5 تن داشت که اون رو به یک غول واقعی در دنیای اسب‌ها تبدیل میکنه. و اسب افسانه‌ای از سرزمین رومانی. تصور کنید اسبی که به نظر میرسد مستقیما از یک داستان جادویی بیرون اومده، موی بلند و موجدار، یال و دمی پرپشت و دمی پفدار بر روی پاها. اینها ویژگی‌های وانره. اسبی که قرنها توسط رومانی‌ها به عنوان حیوان بارکش برای کالسکه‌هاشون پرورش داده شده. جذابیت اونها تنها به ظاهرش محدود نمیشه، بلکه اونها اسب‌های باهوشی هستند که به همین دلیل به طور گسترده‌ای برای درمان و سواری تفریحی انتخاب میشن. پوشش خاص اونها که اغلب دارای لکه‌های سفید و سیاه هست، به اونها ظاهری بسیار افسانه‌ای میده. با وجود اینکه این نژاد نسبتاً جوانه، به سرعت در سراسر جهان محبوبیت پیدا کرده. دیدن وانر زنده مانند اینه که به سرزمین خیال منتقل میشید. کدوم اسب بیشترین تاثیر رو روی شما گذاشت؟ یا شاید شما نژاد دیگه‌ای رو میشناسید که شبیه به موجودات افسانه‌ای باشه؟ حتما نظر خودتون رو توی کامنت ها برامون بنویسید. ممنون که همراهمون بودین. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنین و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.